تونچیه که خوشمزه است، ساده حاضر میشه و هزینه زیادی هم نداره. تن ماهی دیگه، یا بهتر بگم کنسرو ماهی. اگه هنوز کنسرو ماهی یکی از انتخاب‌های منوی آشپزخونه کوچیکته، تا آخر برنامه با من باش تا 6 تا نکته مهم رو درباره کنسرو ماهی با هم مرور کنیم. مخصوصاً دوتای آخرش که از همه مهمتره. درود دوستان، به 1001 دلیل گاهی وقتا دسترسی به ماهی تازه ممکن نیست. به نظرتون ماهی کنسروی ارزش خوردن داره یا نه؟ جواب اینه. تنها در یه صورت ارزش غذایی ماهی کنسرو شده فرق زیادی با ماهی تازه نداره. اونم وقتیه که ماهی که از اون کنسرو تهیه شده موقع صید به سرعت منجمد شده باشه و همه نکته‌های بهداشتی از جمله شرایط تولید و زمان پخت اون طبق اصول بهداشتی رعایت شده باشه. اگه غیر از این باشه اصلاً قابل مقایسه با ماهی تازه نیست. تمام. در هفته چند بار مجاز به مصرف کنسرو ماهی هستیم. دختر من به بهانه پیروی از یک رژیم پرپروتئین تقریباً هر روز کنار بشقابش کنسرو ماهی میذاره. ممکنه شما هم با یه همچین موردی برخورد کرده باشین. باید بگم گرچه یک کنسرو 100 گرمی میتونه حدود نیمی از نیاز روزانه پروتئین بدن ما رو تامین کنه، ولی هر روز خوردنش اصلاً کار درستی نیست و بهتره تا اونجایی که ممکنه ماهی تازه جایگزین کنسرو ماهی بشه. نه اینکه کاملا دور کنسرو ماهی رو خط قرمز بکشیم، اما خوردنش بیش از یک بار در هفته توصیه نمیشه. حالا میگم چرا. روغن کنسرو ماهی ضرر داره یا مفیده؟ به نظر شما روغن فراوونی که تو کنسروهای ماهی وجود داره چقدر مفیده؟ شکی نیست که چربی خود ماهی بی‌نظیره و حتی به شکل‌های مختلف عرضه میشه. اما روغنی که تو کنسروهای ماهی میبینیم روغن خوبی نیست، چون مصرفش خطر ابتلا به مشکلات قلبی عروقی رو بیشتر میکنه. البته این درباره همه کنسروهای ماهی صدق نمیکنه. بستگی به برند و میزان اعتبار اون برند داره. در مورد بقیه برندها باید بررسی کرد که روغنی که ماهی تو شناور شده و نوشته شده روغن زیتونه واقعاً روغن زیتونه یا این فقط یک برچسب تجارتیه. خوردن کنسرو ماهی خطر مسمومیت هم داره؟ رسیدیم به مهمترین علت ساخت برنامه امروز، یعنی خطر مسمومیت با کنسرو ماهی. مسمومیت با کنسرو ماهی گرچه ممکنه به ندرت رخ بده، ولی دوستان خیلی جدیه. توی برنامه‌های گذشته راجع به میکروب کلوستریدیوم بوتولینیوم صحبت کردیم و گفتیم که این میکروب تو شرایط خاص سمی تولید میکنه که این سم میتونه منجر به فلج اعصاب و حتی مرگ بشه. اگه کنسرو ماهی تو شرایط کاملا بهداشتی و استریل تهیه نشده باشه، احتمال میده آلوده به میکروب کلوستریدیوم بوتولینیوم باشه و از اونجایی که این میکروب حتی بدون هوا هم میتونه رشد کنه، قوطی کنسرو جای امنیه برای رشد اون و تولید سم. چطور میشه از مسمومیت با کنسرو ماهی جلوگیری کرد؟ تنها راه جلوگیری از مسمومیت با ماهی کنسروی از بین بردن این سمه که فقط با حرارت دادن قوطی کنسرو تو دمای 100 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه ممکن میشه. گرچه خود میکروب فقط تو دماهای بالاتر از بین میره که فراهم کردن همچین دمایی توی خونه غیر ممکنه. چطور میشه تشخیص داد که یک کنسرو ماهی قابل خوردن نیست؟ اگه فقط دنبال بوی بد کنسرو هستی که بندازیش دور، اشتباه میکنی. بو تنها علامت فساد کنسرو ماهی نیست. کافیه کنسرو تو شرایط نامناسب نگهداری شده باشه یا اینکه تاریخ مصرفش گذشته باشه. سریع باید اون کنسرو دور ریخته بشه، چون باعث مسمومیتی میشه که در شرایط حاد میتونه منجر به مرگ بشه. برای درمان مسمومیت با کنسرو ماهی چه باید کرد؟ روش برخورد با مسمومیت کنسرو ماهی کاملا با بقیه مسمومیت‌ها فرق داره. اگه یه وقت مسمومیت با کنسرو ماهی برات پیش بیاد، فکر درمان خونگی رو به کلی کنار بذار.
چون روش برخورد با این مسمومیت کاملا متفاوته و مریض بی برو برگرد باید به بیمارستان منتقل بشه و اثر سم خنثی بشه. نه شیر نه کافئین، فقط داروهای پزشک. البته اگه بیمار هنوز به هوش باشه باید وادارش کرد استفراغ کنه تا باقی مانده ماهی از معده‌اش خارج بشه. آیا کنسرو ماهی میتونه به عنوان یک وعده غذایی در نظر گرفته بشه؟ قبل از هر چیز ببینیم پشت این بسته‌بندی‌های شیک و سریع ماهی چی گذشته. کنسرو ماهی یا قوطی مملو از تیکه‌های شناور ماهی و روغن یا ماهی و آب نمک که یک، هم حرارت کافی دیدن و دوم هیچ هوایی نمیتونه داخل اون نفوذ کنه و تقریباً تا 5 سال موندگاری دارن. به نظر گزینه قابل اعتمادی برای یک وعده غذا میرسه. البته به شرطی که ماهی تازه باشه و بلافاصله وارد پروسه کنسرو سازی شده باشه و چند تا نکته هم دربارش رعایت شده باشه که میریم سراغشون. چند تا نکته که شاید برای شما هم سوال باشه اینا هستن. برای خرید یک کنسرو قابل اطمینان چه کار باید کرد؟ مهمه که کنسرو ماهیمون رو از منابع معتبر و با استانداردهای بهداشتی تهیه کنیم. ضمن اینکه بعضی از محصولات با برچسب‌های عرضه میشن که میزان جیوه را مشخص میکنه. پس باید بهترین محصول رو انتخاب کرد. برای انتخاب بهترین کنسرو ماهی بهتره دنبال برندهای معتبر و بازارهای مورد اعتماد باشیم. تاریخ انقضا و شرایط نگهداری کنسرو رو هم حتما دوستان در نظر بگیریم. چطور میشه کنسرو ماهی رو به صورت مناسب نگهداری کرد؟ آیا کنسرو ماهی نیاز به یخچال داره؟ کنسروهای ماهی نیاز به یخچال ندارن، اما بعد از باز کردن بهتر محتویات اون تو یخچال نگهداری بشن و تو مدت زمان معین مصرف کنیم، یعنی نذاریم بمونه. برای تولید کنسرو ماهی آیا از ماهی‌های تازه استفاده میشه یا از ماهی‌های قدیمی؟ بیشتر کنسروهای ماهی از ماهی‌های تازه تهیه میشن، ولی نه همه اونها. روش تولید کنسرو ماهی چیه؟ ماهی‌ها اول پاکسازی میشن و بعد تو بستری از آب نمک یا روغن غوطه‌ور و تو حرارت بالا پخته میشن و در آخر تو قوطی‌های ضد عفونی شده قرار میگیرن. به قوطی‌های کنسرو ماهی مواد نگهدارنده هم اضافه میشه. 100% علاوه بر نمک و روغن مواد نگهدارنده هم به قوطی‌های کنسرو اضافه میشه. پس بهتره قبل از خرید افزودنی‌های روی کنسرو رو بررسی کرد و ترجیحاً از کنسروهای استفاده کرد که کمترین میزان افزودنی رو داشته باشه. چطور میشه از آلوده نبودن یک کنسرو ماهی مطمئن شد؟ اول بگم وقتی از آلودگی کنسرو ماهی حرف میزنیم منظورمون چیه؟ منظورمون آلودگی‌های مخربی مثل جیوه است که ممکنه تو فرایند تولید ماهی رو آلوده کرده باشه. آخه جیوه فلز سنگینیه که مصرف زیاد اون میتونه سلامتی آدم رو به خطر بندازه، به خصوص سلامت مغز و سیستم عصبی. بنابراین اطمینان از کیفیت و تمیزی کنسروها مهمه تا این آلودگی یعنی وجود جیوه به حداقل ممکن برسه. تن ماهی یا کنسرو ماهی؟ ما ایرانی‌ها کلا به کنسرو ماهی میگیم تن ماهی که غلطه، چون ماهی‌های دیگه‌ای هم به جز ماهی تن کنسرو میشن، مثل ساردین و سامن که هم تو آب نمک پخته میشن و هم تو روغن. بسته به سلیقه مصرف کنندش داره. البته فرهنگ غذایی مردم ما با غذاهای چرب و چیلی سازگارتره. اینه که کنسروهای روغنی رو همیشه ترجیح میدیم. ولی اینکه این روغن قابل اعتماد یا نه قبلا در موردش صحبت شده. سپاسگزارم که تا پایان برنامه با من همراه بودین. شنیدن نظرهای شما ما رو دلگرم میکنه و بهمون انگیزه میده. اگه برنامه کانال تنتنانی این هفته رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارین. دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.